اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. یقینا زمانی طولانی بر انسان گذشت که چیزی مهم و قابل ذکر نبود. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. به راستی ما انسان را از نطفه مختلطی آفریدیم، او را میازماییم، پس او را شنوای بینا قرار دادیم. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. همانا ما راه را به او نشان دادیم، خواه سپاسگزار باشد یا ناسپاس. إنا اعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. به راستی ما برای کافران زنجیرها و غلها و آتش سوزان مهیا کرده ایم. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. بیگمان نیکوکاران در بهشت از جامی می نوشند که آمیزش کافور است. عینا یشرب بها عباد الله یفجرونها تفجیرا. از چشمه‌ای که بندگان خاص الله از آن می نوشند، هر وقت و هر جا بخواهند آن را جاری می سازند. یوفون بالنذر و یخافون یوما کان شره مستطیرا. بندگان نیکوکار به نذر وفا می کنند و از روزی می ترسند که عذاب و شر آن فراگیر است. و یطعمون الطعام علی حبه مسکینا و یتیما و اسیرا. و غذا را با اینکه نیاز و دوست دارند به مسکین و یتیم و اسیر می بخشند. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. و میگویند ما فقط به خاطر الله به شما غذا میدهیم، نه از شما پاداشی میخواهیم و نه سپاسی. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. همانا ما از پروردگارمان میترسیم، روزی که عبوس و سخت و دشوار است. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. پس الله آنان را از سختی و شر آن روز نگه داشت و آنها را شادمانی و سرور بخشید. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. و به پاداش صبری که کردند بهشت و لباسهای حریر بهشتی را به آنان پاداش داد. متكئین فیها علی الارائک لا يرون فیها شمسا ولا زمهریرا. در آنجا بر تخت‌های زیبا تکیه کرده اند، نه آفتابی در آنجا می‌بینند و نه سرمایی. و دانیة علیهم ظلالها و ذللت قطوفها تذلیلا. و سایه‌هایش بر آنها فرو افتاده و میوه‌هایش برای چیدن در دسترس و به فرمان است. و یطاف علیهم بآنیة من فضة و اکواب كانت قواریرا. و در گرد آنها ظرف‌های سیمین غذاها و کاسه‌های بلورین نوشیدنی‌ها گردانده می‌شود. قواریر من فضة قدروها تقدیرا.
کاسه های بلورین از نقره که آنها را به اندازه مناسب پر و آماده کرده اند. و یسقون فیها کأسا کان مزاجها زنجبیلا، و در آنجا از جام‌هایی سیراب می‌شوند که آمیزش زنجبیل است. عینا فیها تسمى سلسبیلا، از چشمه‌ای در آنجا که سلسبیل نامیده می‌شود. و یطوف علیهم ولدان مخلدون اذا رأیتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا، و همواره نوجوانانی جاودانه بر گردشان میچرخند که هرگاه آنها را ببینی گمان میکنی که مروارید پراکنده هستند. و اذا رأیت ثم رأیت نعیما و ملکا کبیرا، و چون به هر سمتی بنگری آنجا نعمت بسیار و فرمانروایی عظیمی را میبینی. عالیهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. بر آنان لباس های سبز رنگ از دیبای نازک و دیبای ضخیم است و با دستبندهایی از نقره آراسته شده اند و پروردگارشان شراب پاک به آنها می نوشاند. این هذا کان لکم جزاء و کان سعیکم مشکورا، و به آنها گفته می شود این نعمتها پاداش شماست و سعی و کوشش شما قدردانی شده است. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزیلا، ای پیامبر یقینا ما قرآن را بر تو تدریجا نازل کردیم. فاصبر لحکم ربك ولا تطع منهم آثما او کفورا، پس برای حکم پروردگارت شکیبا باش و از هیچ گناهکار یا ناسپاسی از آنان فرمان نبر. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا، و صبح و شام نام پروردگارت را یاد کن. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا، و نیز بخشی از شب برایش سجده کن و نماز گزار و بخش درازی از شب او را تسبیح گوی. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا، بیگمان اینان دنیای زودگذر را دوست دارند و روز سختی را که در پیش دارند پشت سر خود رها می کنند. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبدیلا، ما آنها را آفریدیم و پیوند مفاصلشان را محکم کردیم و هر زمان بخواهیم جای آنان را به گروه دیگری مانندشان میدهیم. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبیلا، بیگمان این یادآوری و پند است، پس هر کس که بخواهد راهی به سوی پروردگارش برمیگزیند. وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان علیما حکیما، و شما چیزی را نمیخواهید مگر اینکه الله بخواهد، بیگمان الله دانای حکیم است. يدخل من يشاء في رحمته والظالمین اعد لهم عذابا الیما، هر کس را که بخواهد در رحمت خود وارد می کند و برای ستمکاران عذاب دردناکی آماده کرده است.